اومدیم با همدیگه یه چرخ راست دوز رو راه بندازیم. چند تا نکته آسون اما کلیدی وجود داره که باید رعایت کنیم. بعد از اینکه کلگی رو روی میز قرار دادیم، سوکت رو تو قسمت پشت کار وصل میکنیم. حالا وقتشه که روغن چرخ رو بریزیم. فقط کافیه چرخ رو به عقب بکشید، چون پای نصبه میتونید ولش کنید، هیچ مشکلی نداره. داخل مخزن 2 تا نشانه هستش. روغن باید حد فاصله کمترین و بیشترین مقدار پر بشه. بریم که با هم انجامش بدیم. معمولا بسته روغنی که داخل پک هستش برای چرخ کافیه. حالا وقتشه که چرخ رو آب بندی کنیم. میخوایم عمر مفید دستگاه رو افزایش بدیم. با این کاری که میکنیم دستگاه خیلی خوب و عالی روغن کاری میشه. روغن به کمپلت میرسه و کمپلت مدت طولانی تری سلامت میمونه. همین حالت که چرخ هستش کمپلت رو از دستگاه خارج میکنم، دستگاه رو برمیگردونم، نخ رو از سوزن میکشم بیرون، پایه رو میدم بالا، 5 دقیقه با حد اکثر سرعت گاز میدیم. این کار باعث میشه روغن به تمام قطعات برسه و کمپلتمون حسابی غرق روغن بشه. شما میتونید انواع راست دوز با انواع برند رو به صورت قسطی از ما تهیه کنید. فقط کافیه عدد 34 رو برامون بفرستید و منتظر باشید پیام ما براتون بیاد.